تیم ملی فوتبال تاجیکستان مرحله انتخابی جام آسیا 2026 را با پیروزی بزرگ آغاز کرد. در دایره بازی‌های دور اول مرحله انتخابی جام آسیا 2026 در گروه اس، یکاچین فوتبال تاجیکستان تحت رهبری متخصص شناخته محلی پیرو واحدов با تیم مکائو سبقت نمود. وخوری دسته‌ها در قصر تنیس و مجمع ورزش‌یابی شهر دوشنبه دایر گردیده با حساب 10-2 به سود دسته ما ختم شد. در این رقابت پرگل از هیئت تیم ملی فوتبال تاجیکستان ادریس یاروف، یکی از بازیگران جوان و موفق کشور که عین زمان در دسته اویلستر شهر بخارای جمهوری ازبکستان هنرنمایی میکند، با زدن 4 گل موفق گردیده به اسم خویش پوکر را ثبت نمود. سمندر زوموف و نیکروز ایدیوف 2 گل زدند. کاپیتان تیم ملی فوتبال تاجیکستان دلشاد سالوموف و نصرتشاه اسماعیلوف با زدن 1 گل موفق گردیدند. 2 گل دسته مکائو را فونگ چیوا زد. با همین ترتیب تیم ملی فوتبال تاجیکستان مرحله انتخابی جام آسیا 2026 را با پیروزی باوری بخش آغاز کرد. لازم به یادآوری است که عین زمان تیم ملی فوتبال تاجیکستان در رده‌بندی جهانی مقام 46 را اختیار نموده است. دسته فوتبال مکائو که یکی از تیم‌های رو به رشد در قاره دانسته می شود، در مقام 115 رده‌بندی جهانی قرار دارد. در دایره بازی‌های دور دوم مرحله انتخابی جام جهان در گروه اس، منتخب تاجیکستان با تیم کامبوجا بازی میکند. یکاچین کامبوجا باشد در رده‌بندی جهانی در زینه 126 موقع گرفته است. در رقابت دیگر مرحله انتخابی جام آسیا 2026 در گروه اس، یکاچین ژاپن 5 گل به جواب به دروازه کامبوجا زد. در نتیجه بازی‌های مرحله انتخابی از 8 گروه، دسته‌هایی که مقام اول را اشغال می‌کنند و 7 دسته بهترین زینه دوم حق اشتراک در مرحله نهایی جام آسیا 2026 که از 27 ینور تا 7 فوریه سال آینده در اندونزیا برگزار می شود پیدا خواهند کرد. با احتمال زیاد تیم ملی فوتبال تاجیکستان برای به دست آوردن مقام اول در گروه اس با قهرمان 4 کرته آسیا منتخب فوتبال ژاپن سبقت می کند.